أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایدالله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: لا اله الا الله عقیده است که اساس وحدانیت خدا را تشکیل می دهد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند خداوند آتش را بر کسی که لا اله الا الله برای رسیدن به رضای او اعلام کند حرام کرده است. از این رو هنگامی که برای جلب رضای خداوند متعال با میل به جلب توجه و تسلیم در برابر او و معطوف ساختن تمام توجه خود به او لا اله الا الله اعلام می کند، دریافت کننده افضال خداوند متعال می شود. نعمتهای خداوند متعال همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خداوند آتش را بر آنان حرام می کند. در جای دیگر فرمودند خداوند متعال آتش جهنم را بر آنان حرام خواهد کرد. این همان تعلیماتی است که توسط تک تک پیامبران تعلیم و حمایت شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در یک مورد می فرمایند بزرگترین سخنی که من و پیامبران پیشین از من گفته ایم این است که خدایی جز الله نیست، او یگانه است و شریکی ندارد. بنابراین این تعلیم همه پیامبران بود، اما جایی تأسف است که همان کسانی که انبیا این معارف را بر ایشان آورده‌اند کسانی هستند که با فراموشی آن چه عمدن و چه غیر از آن را وسیله شریک برای خدا قرار داده‌اند. آنها اصل واقعی آموزه‌های خود را فراموش کرده‌اند. سعادتمندیم که خداوند متعال ما را جزء امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرار داده و به ما تعلیم کاملی عطا فرموده است که شرک را به کلی ریشه‌کن می کند و با آموختن درس واقعی توحید خداوند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما را برای آراستن زندگی دنیا و آخرت خود قرار داده است. پس هر کس اکنون به تعلیم حقیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عمل کند و با اخلاص یگانگی خدای متعال را اعلام کند مشمول الطاف خداوند متعال و شفاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خواهد بود. در این باره در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خوشبخت ترین قوم من در شفاعت من کسی است که با قلب خالص و نفس حقیقی شهادت دهد که او بیگانه است و شریکی ندارد. پس سزاوار شفاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کسی است که لا اله الا الله را خالصانه اعلام کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر خاتم و
کاملی اند که خداوند متعال به ایشان حق شفاعت داده است. ایمان به او نیز باید بر اساس دستورات خداوند متعال باشد و خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این مقام را چنین بیان کرده اند: کسی که با قلب خالص لا اله الا الله را اعلام کند که معبودی جز الله نیست و محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرستاده اوست، خدای تعالی آتش را بر آنان حرام می کند. در روایت دیگر فقط لا اله الا الله و در روایت دیگر محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نیز آمده است. پس شهادت و اقرار به وحدانیت خداوند بدون پذیرش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان پیامبر خاتم و کامل غیر ممکن است. اوست که از بین بردن کامل شرک در میان قومش خبر داد. خداوند متعال و رسولش از هر کس که حتی ذره اظهار شرک کند اعلام بیزاری فرموده اند. با این حال در میان مسلمانان چنین افرادی ظاهر شده‌اند که مرتکب چنین شرک پنهانی می شوند که خداوند متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن را به شدت از آن نهی کرده است. ما احمدی ها خوشبختیم که خداوند متعال به ما توفیق داده است که امام زمان و غلام حقیقی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را بپذیریم که دستورات اسلام را تبیین کرده و ما را به حکمت عمیق ایشان آگاه ساخته‌اند. آنجا که در مورد لا اله الا الله ما را به تفصیل خبر داد، مراتب بزرگواری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نیز به ما آموختند. در این رابطه اکنون گزیده‌هایی از حضرت مسیح موعود علیه السلام را ارائه می‌کنم که به زیبایی این موضوع را روشن می‌کند و توجه ما را به این موضوع جلب می‌کند که چگونه باید خود را در حین درک دقیق این موضوع تحلیل کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: خداوند متعال خودش الیوم اکملت را توضیح داده است که امروز دین شما را کامل کردم. 3 نشانه از این باید به اندازه کافی برآورده شود. نشانها را بیان می کردن که اولیش این است: اصلها ثابتون، ریشش محکم است. دومی فرعها فی السما، شاخش سر به آسمان دارد. سوم تؤتی اکلها کل حین به اذن ربها، میوه خود را همیشه به بار می آورد. از این رو تنها دین اسلام است که این معیار را برآورده می کند. در هر حال حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن توضیح بیشتر اولین نشانه ایمان لا اله الا الله را، یعنی اصلها ثابتون که ریشه محکم است، می فرمایند: اصل ایمان که مربوط به اولین نشانه است منظور از کلمه لا اله الا الله است. در قرآن کریم به قدری متذکر شده است که اگر تمام ادله در اثبات آن را بنویسم، حتی بعد از نوشتن بخشای زیادی تمام نمی شود. کتاب‌های زیادی بر آن نوشته می شود، ولی من می نویسم. در اینجا کمی در زیر به عنوان مثال خداوند متعال در جزء دوم قرآن کریم در سوره دوم آن سوره بقره می فرماید: اری در آفرینش آسمان ها و زمین و در پی یکدیگر آمدن شب و روز و در کشتی که برای بهره‌وری مردم در دریا روان است و آبی که خداوند از آسمان فرو فرستاده است و بدون زمین را پس از پژمردنش زنده داشته و جانورانی که در آن پراکنده است و در گردش بادها و در ابری که بین آسمان و زمین آرمیده است برای مردمی که می‌اندیشند شگفتی هاست. حال بینگر که چگونه خداوند سبحانه در این آیه به نفع این اصل ایمانی خود از قانون فطرت خود استدلال کرده است. لا اله الا الله را ثابت کرده و از قانون طبیعت دلیل آورده است.
به عبارت دیگر از مخلوقات او که در آسمان و زمین یافت می شود، با نگاهی به آنها با توجه به مقصود این آیه شریفه به وضوح معلوم می شود که بدون شک خالقی اصلی وجود دارد از این دنیا که کامل است و یگانه و بدون شریک و ناظر بر آنچه به اراده او هست و فرستاده کننده رسولش به دنیا است. دلیل این امر این است که همه این مخلوقات خداوند متعال و این نظام هستی که ما در برابر چشمان خود می‌بینیم به وضوح به ما می‌گوید که این جهان به خودی خود به وجود نیامده است، بلکه یک مبدع و یک وجود دارد. آفریدگاری که به ضروره باید به این صفات را داشته باشد. این که باید بخشنده و توانا و یگانه بدون شریک و اصلی و جاودانه و به اراده خود ناظم باشد و چنین صاحب همه صفات کامل و آن که وحی خود را نیز نازل می کند. بنابراین لا اله الا الله نه تنها اندیشه خدای واحد را در قلب انسان القا می کند، بلکه این فکر را تقویت می کند که پروردگار ما را یکی است که از اصل وجود داشته است. او خالق همه چیز است و تمام نظم عالم به اراده اوست. ما باید برای تمام نیازهایمان به سوی او رجوع کنیم. وقتی انسان این درجه از ایمان را به او القا می کند، این همان چیزی است که به آن ایمان کامل می گویند که آری از آلودگی بت پرستی است. این همان درجه ایمان است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده اند که اگر با صداقت کامل به لا اله الا الله ایمان داشته باشیم، آتش جهنم بر چنین فردی حرام می شود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند علاوه بر این در مورد کمک طلب استعانت باید به خاطر داشت که در حقیقت این خداوند متعال است که سزاوار استغاثه است. اگر از او کمک می خواهند یا کمک می کنند، این حق را فقط خدای متعال دارد. خداوند متعال تنها موجودی کاملی است که باید از او کمک گرفت. هیچ کسی دیگر این حق را ندارد و قدرت ندارد. این همان چیزی است که قرآن کریم بر آن تاکید می کند. بدین ترتیب خداوند متعال می فرماید ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها تو را یاری می طلبیم. اولا خداوند متعال صفات خود را بیان می کند: رب، رحمان، رحیم و مالک یوم الدین، و سپس موارد زیر را به ما آموخت، یعنی تنها تو را می پرستیم و از تو یاری می جوییم، یعنی برای عبادت خداوند از او یاری می جوییم. بدون یاری خدا نمی توانیم عبادت را انجام دهیم. از اینجا می آموزیم که حق استغاثه از اختیارات خداوند متعال است. هیچ انسانی، هیچ حیوانی، خواه حیوان یا پرنده، هیچ مخلوقی چه در آسمان و چه در زمین این حق را ندارد. با این حال به معنای جزئی به عنوان انعکاس خداوند این حق به افراد مقدس و مقدسات خدا داده می شود. ما به دعای آنها کمک می کنیم. ما نباید از خود اختراع کنیم، بلکه باید در حدود اوامر خدا و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بمانیم. این صراط المستقیم است. این نکته را از موارد زیر نیز می توان فهمید. لا اله الا الله محمد رسول الله. هیچ کس جز الله لایق پرستش نیست و محمد رسول الله است. قسمت اول این مطلب روشن می کند که انسان باید خدای متعال را به تنهایی محبوب و شایسته پرستش و هدف خود بداند. بخش دوم عقیده مسلمانان بیانگر حقیقت عمیق‌تر نبوت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند از بدو تولد انسان و تا زمانی که از جهان غایب شود، قانون الهی این بوده است که خداوند از توحید با یگانگی خود حمایت می کند. هدف همه پیامبران مبعوث این بود که عبادت انسان و سایر موجودات را از بین ببرند و عبادت خدا را در جهان تثبیت کنند.
وظیفه آنها این بود که لا اله الا الله را در زمین چنان بدرخشند که در آسمان می درخشند. بنابراین بزرگترین آنها کسی است که این فرمول را با چنین درخشندگی برجسته کرد که ابتدا ناتوانی خدایان دروغین را برملا کرد و بی اهمیت بودن آنها را به دلیل عقل و قوت ثابت کرد و بعد از آن که همه چیز را ثابت کرد وصیت نامه را به عنوان نماد پیروزی قاطع خود گذاشت. او لا اله الا الله را به عنوان یک ادعای ثابت نشده تلفظ نکرد، بلکه او ابتدا آن را ثابت کرد و قطعه‌های عقایدی نادرست را آشکار کرد و سپس با دعوت از مردم اعلام کرد ببینید خدایی جز او نیست که تمام توان شما را از بین برده و غرور شما را در هم شکسته است. با یادآوری یک حقیقت ثابت به کلمه مبارکه لا اله الا الله محمد رسول الله تعلیم داد. در جریان فتح مکه هزاران بت پرست برتری لا اله الا الله را مشاهده کردند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ابو سفیان پرسیدند آیا هنوز حقیقت لا اله الا الله بر تو روشن نشده است؟ او پاسخ داد الان کاملا فهمیدم که اگر خدایی جز خدا بود به کمک ما می آمد. ما 360 بت در اطراف کعبه قرار دادیم که می پرستیم. لااقل برخی از آنها باید ما را یاری می کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در پاسخ به مخالفی فرمودند گفتار شما کاملا درست است که این تعلیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است که گناهان با تصدیق لا اله الا الله برطرف می شوند. این کاملا صحیح و حقیقت است که ما ادعا می کنیم که گناهان برطرف می شوند. این صحیح است. این واقعیت است که هر کس به خدای یکتا و بدون شریک ایمان دارد و محمد برگزیده را همان قادر مطلق مبعوث کرد. اگر در این ایمان بمیرد بیشک رستگاری خواهد یافت. در زیر آسمان ها با خودکشی هیچ کس رستگاری نیست. در مرگ هیچ کس رستگاری نیست و حتی اگر کسی به خاطر تو بمیرد نجاتی نخواهد بود. همانا با علام کلمه به رستگاری میرسند و هیچ کس دیوانه در از کسی نیست که چنین میاندیشد که نمیتواند از کلمه نجات یابد. اما ایمان داشتن به خدا به عنوان یگانه و بدون شریک باید در این مورد تأمل کرد. این چنین نیست که به زبان ساده اقرار کنیم، بلکه ایمان آوردن به خدا به عنوان یگانه بدون شریک ما آنقدر رحیم که به رحمت عظیم او برای نجات عالم از گمراهی رسولش را فرستاد که نامش محمد است. عقیده است که با تمسک به آن تاریکی های نفس زدوده می شود و ایمان به یگانگی خدا جای نفس را می گیرد. در پایان خیزش عظیم وحدت و در تمام قلب گسترش می یابد و زندگی بهشتی در همین جهان آغاز می شود. باید درک کنیم که واقعیت پشت کلمات لا اله الا الله چیست. پس از آن شخص از همین زندگی شروع به رسیدن به بهشت می کند. همانطور که مشاهده می کنید که با ظهور تاریکی روشنی ناپدید می شود. به همین ترتیب زمانی که انعکاس روشن لا اله الا الله بر دل می افتد شورهای تاریک نفس ناپدید می شوند. اصل گناه این است که در هوس‌های نفسانی غوغه‌ای به وجود می آید که با تسلیم شدن آن شخص را گناهکار می نامد و معنای لا اله الا الله که از معنای مختلف آن در فرهنگ عرب به دست می آید این است که لا اله الا الله یعنی هیچ کسی نیست که بخواهد یا دوست داشته شود.
یا او را پرستش کنند و یا از او اطاعت کنند جز خدا. وقتی این حالت در انسان ایجاد شود، به راستی که این زندگی به بهشت تبدیل می شود و ابزار بخشش او در همین زندگی آشکار می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام در توضیح بیشتر عقیده اسلامی لا اله الا الله می فرمایند در حقیقت خداوند متعال احکام فراوانی فرموده است. برخی از آنها به گونه‌ای است که همه نمی توانند در آنها شرکت کنند. مثلا حج بر کسی است که وسیله آن را داشته باشد. بدون قید و شرط حج بر تک تک افراد واجب نیست، پس در راه حج امنیت باید باشد. این هم شرط حج است. به همین ترتیب یک شخص باید اطمینان حاصل کند که خانواده خود را در زمان غیبت از تمهیدات لازم برخوردار هستند. کسی باید اطمینان حاصل کند که اعضای خانواده آن که در خانه مانده‌اند غذا و نوشیدنی و غیره دارند. این طور نیست که به حج برود و آنها را از گرسنگی رها کند. زکات به همین صورت است. فقط کسانی زکات می‌دهند که حداقل توان زکات را داشته باشند. فقط کسانی می‌پردازند که مستحق پرداختند. همینطور گاهی اوقات در نماز تغییرات خاصی ایجاد می شود. مثلا اگر شخصی در سفر باشد یا حالش خوب نباشد، کوتاه یا جمع می شود. اما یک جنبه اسلام است که هیچ تغییری در آن وجود ندارد و آن اعلامیه دین اسلام لا اله الا الله است. این جوهر واقعی است و همه چیزهای دیگر آن را کامل می کند. توحید اعلام یگانگی خدا. بدون عبادت کامل نمی شود. اگر عبادت نکند توحید ناقص می ماند و نمی تواند حق عقیده ای را ادا کند. یعنی آن که لا اله الا الله اعلام می کند تنها زمانی در اعلان خود راست می گوید که با اعمال خود ثابت کند که وجود دارد. هیچ کس مورد علاقه یا محبوب و پرستیده شدن جز خدا نیست. پس این شرط ایمان است. صرفاً اعلامیه شفاهی کافی نیست. اگر کسی لا اله الا الله می‌خواند باید این را با عمل خود با التزام با دستورات خداوند متعال نشان دهد. با عبادات او و ادای حقوق خدا و خلق او. اینها دستور خداوند متعال است. به خاطر معشوق و کسی که در پی رسیدن به او هستیم باید به احکام او پایبند باشیم. تنها در این صورت است که واقعا به آن عمل می شود و ایمان خود را به لا اله الا الله تایید می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که وقتی شخصی این حالت را به ایشان القا می کند و ایمان و عملشان این اظهار را نشان می دهد، در اظهارات خود نزد خداوند متعال دروغ نمی گویند. وقتی کسی به این امر دست یافت این چیز عالیش و نمیتوان او را باطل تلقی کرد. تمام مادیات دنیاوی گویی که بود می سوزد و کاملا در ایمان خود معتبر و وقف می شوند. با اعلام لا اله الا الله تمام خواسته های مادی می سوزد و تنها خدای متعال به عنوان آرزو، هدف و محبوب می ماند. این حالت اعتقاد است. در چنین حالتی است که وقتی بگوید لا اله الا الله محمد رسول الله، بنده و رسول اوست که جزء دوم است، سپس به عنوان یک الگوی عملی عمل می کند. زیرا از طریق مثال ها می توان این موضوع را به راحتی درک کرد. پیامبران برای تثبیت مصداق خود دور می کنند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همه برتری های نمونه های آن بزرگوار بود، زیرا صفات همه انبیا در آن یافت می شوند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم معنی واقعی لا اله الا الله را فهمیدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اوامر خدای متعال را آرای و عملا به انجام رساندن و به تفصیل بیان کردند. ایشان الگوی کاملیان و لا اله الا الله را در کاملترین شکل خود آرای کردند یا آن را در کاملترین شکل خود به کار بردند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام
ضمن توصیه به ما می‌فرمایند بیعت ظاهری با یک راهنمایی معنوی هیچ سودی ندارد و به سختی میتوان از چنین بیعتی سودی به دست آورد. انسان زمانی واقعا سود خواهد برد که نفس خود را رها کرده و با عشق و صمیمیت پایدار به این شخص دلبسته شود. باید خود را با عشق و صمیمیت کامل به کسی که با او بیعت کرده‌اند دلبسته باشد و تنها در این صورت است که بیعت او سودمند خواهد بود. چون منافقین با پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و اطاعت آن حضرت رابطه واقعی نداشتند، در نهایت بی ایمان ماندن بیعت را ظاهرا انجام دادن، آنها از عشق خالص و صمیمیت خالی ماندند و بنابراین صرفاً اعلام لا اله الا الله هیچ کس جز خدا شایسته پرستش نیست و برایشان سودی نداشت. بنابراین ایجاد این پیوندها بسیار مهم است. اگر پیرو این پیوندها را تقویت نکند و در این امر تلاشی نکند، هر گونه ابراز تأسف و تأسف بی مورد خواهد بود. باید با راهنمای معنوی خود رابطه محبت و صمیمیت را پرورش داد و تا آنجا که ممکن است رنگ روحیه خود را با ارباب خود هم از نظر عمل و هم از نظر اعتقاد تنظیم کرد. بعداً انسان به او نوید عمر طولانی می دهد. فکر می کند که عمر طولانی دارد و هنوز جوان هستند، اما این فریب است. نمی توان گفت که یک فرد چقدر عمر می کند. باید در تقوا و عبادت شتاب کرد و از صبح تا شام درباره خود محاسبه کرد که تا چه اندازه به لا اله الا الله پیوند است باطن بود. سپس از مسیح موعود علیه السلام ضمن جلب توجه ما به درک معنای لا اله الا الله می فرمایند هدف من این نیست که بگویم مسلمانان باید سوس شوند، یعنی کلام را بخوانند و سپس تنبل شوند. اسلام کسی را تنبل نمی کند. شما باید به تجارت و کار هم بپردازید. اما من این را قبول ندارم که اصلا برای خدا وقت نداشته باشید. اگرچه لا اله الا الله می خوانند، غرق در کارهای دنیاوی هستند و عدالت واقعی را در مورد آن رعایت نمی کنند. هنگامی که این وقت تجارت فرا رسید، به تجارت مشغول شوید، اما حتی در آن صورت ترس و هیبت خداوند متعال را در نظر داشته باشید تا حتی کسب و کار شما تبدیل به عبادت شود. وقتی وقت نماز شد، نمازت را ترک نکن. در هر شرایطی، هر چه که باشد، دین را مقدم داشته باشید. الزام است که ایمان خود را تقدیم داشته باشید. همچنین ما این را در عهد خود نیز اعلام می‌کنیم که ایمان خود را بر جهان برتری دهیم. اجازه ندهید خود دنیا به هدف شما تبدیل شود. در اول دین باید هدف واقعی باشد که شما به دنبال آن هستید. وقتی این راه شما شد، حتی کارهای دنیاوی شما نیز مذهبی تلقی می شوند. به اصحاب بنگرید. حتی در سخت‌ترین زمانها خدا را رها نکردند. در زمان جنگ وقتی شمشیر کشیده می شود، با چنان خطری مواجه می شود که حتی فکر کردن به این موضوع نیز انسان را مضطرب می کند. این زمان شور و غضب است، اما اصحاب در این حالت نیز هرگز از خدا روی گردان نشدند. نمازشان را ترک نکردند. در واقع آنها همچنان مشغول دعا بودند. بدبختی اکنون این است که مسلمانان از هر راه دیگری تلاش می‌کنند. سخنان فصیح می‌گویند، درباره کلمه می‌گویند، برای پیشرفت مسلمانان مجالس برپا می‌کنند، اما آنقدر از خدا غافل هستند که حتی به اشتباه به او روی نمی‌آورند. وقتی وضع مسلمانان این است، چگونه می‌توانند امیدوار باشند که تلاششان به ثمر برسد، در حالی که این همه مادیگرا هستند؟ از نام مسلمانان استفاده می‌کنند، اما تلاششان تماماً برای دستیابی به مادیات دنیاوی و صرفاً استفاده از دین خداست. تا زمانی که کلمه لا اله الا الله دل و جان ما را سیراب نکند و تا ذره‌ای از وجود ما نورانی و تحت حکومت اسلام نباشد، هرگز پیشرفت حاصل نمی شود. اگر می خواهیم موفق شویم،
پس باید ماهیت لا اله الا الله را درک کنیم. به جای دنیا و ما باید خداوند متعال را هدف نهایی خود قرار دهیم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به واقعیت عقیده مقدس کلمه طیبه، معانی آن و چگونگی درک و اجرای آن می‌فرمایند: من در مناسبت‌های مختلف عرض کردم که فقط از مسلمان بودن ما و اعلام عقیده اسلامی خوشحال نباشید. کسانی که قرآن را تلاوت می‌کنند و به خوبی می‌دانند که خداوند متعال هرگز به گفتار خوشنود نمی‌شود و هیچ فضیلتی در اثر سخن ساده در درون انسان پدید نمی آید، تا زمانی که حالت عملی فرد اصلاح شود وزن اعمال جوهره واقعی نیست هستند. تا زمانی که وضعیت اعمال عملی فرد اصلاح نشود نمی توان به چیزی دست یافت. زمانی در میان قوم یهود چیزی جز ادعاهای لفظی باقی نمانده بود و این ادعاها تنها چیزی بود که برای تکیه بر آنها باقی میماند. آنها ادعاهای شفاهی بزرگ داشتند، با این حال قلبهایشان آلوده به افکار شیطانی و مسمومیت بود. همین امر سبب شد که خداوند مصیبت‌های گوناگون بر این امت نازل کرد و گرفتاری‌های بزرگی بر آنان وارد کرد و آنان را چنان ذلیل کرد که مانند خوک و میمون شدند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند: این نکته قابل تأمل است. آیا به تورات ایمان نداشتند؟ البته ایمان آوردن و به انبیا هم ایمان آوردن، ولی خدای سبحانه صرفاً سخنان آنها یا اظهار ایمان خوشنود نبود، در حالی که دلهایشان با ادعایشان همسو نبود. آنها با سخنان خود ادعا می‌کردند اما دلهایشان با آنچه می‌گفتند هماهنگ نبود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: یادتان باشد که اگر شخصی لفظاً ادعا کنند که خدایی که هیچ و شریکی ندارد و به نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معتقد است و به سایر اصول ایمان معتقد است، اما این اعلانات محدود به کلام است و دل همسو نیست، آنگاه حرفی بیش نمیماند تا زمانی که صدا از قلب بلند نشود. اقوال کلامی کفایت نمی کند. انسان تنها زمانی به رستگاری می رسد که قلبش ایمان بیاورد و مستلزم بیان عملی این مطلب است. تا آن زمان نمی توان به چیزی دست یافت. تجسم عملی این چیزها به چه معناست؟ عمل به دستورات خداوند متعال است که در قرآن کریم به صراحت تصریح شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: به راستی می‌گویم که هدف واقعی انسان زمانی محقق می‌شود که همه چیز را رها کرده و تماماً به سوی خدای متعال روی آورند و ایمان را واقعاً بر جهان برتری دهند. عهد صرفاً کافی نیست، بلکه باید عملاً ایمان را بر امور دنیاوی مقدم داشت. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند: یادتان باشد که انسان می‌تواند به مردم دیگر فریب دهد و مردم را با دیدن این که فردی نمازهای پنجگانه می‌خواند یا کارهای نیک انجام می‌دهد فریب بخورد. مردم می‌بینند که شخصی نماز می‌خواند یا به مسجد می‌آید و اعانت تقدیم می‌کند، آن شخص را نیکوکار بدانند. مردم را می‌توان فریب داد، اما خداوند متعال فریب نمی‌خورد. به همین دلیل است که اعمال انسان باید خالصانه باشد. حتی کارهای عملی که انجام می‌دهد باید با نهایت اخلاص باشد. اخلاص به معنای انجام کاری صرفاً برای رضای خداوند متعال است. اینها انواع اقداماتی هستند که توانایی و تعالی را توسعه می‌دهند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند: اکنون باید به خاطر داشت که باید معنی کلمه را که هر روز می‌خوانیم درک کنیم. این عقیده به این معناست که شخصاً لفظاً تصدیق می‌کند و به قلب خود تصدیق می‌کند که عبادت او و معشوق و هدف او جز خداوند متعال نیست. قبلا نیز به این موضوع اشاره شده است. وایه اله به معشوق، هدف نهایی و هدف عبادت اشاره دارد. او باید محبوب ترین باشد. او باید هدف نهایی باشد که رسیدن به آن
به جای رسیدن به مادیات هدف انسان باشد، فقط او را باید بدون هیچ گونه شرک پنهانی پرستش کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند کلمه اله به محبوب، هدف نهایی و هدف عبادت اشاره دارد. این عقیده خلاصه ای از تمام معارف قرآن کریم است که به مسلمانان تعلیم داده شده است. از آنجایی که یادآوری کتابی به این بزرگی و وسیع آسان نیست، به یاد آوردن همه آنچه در قرآن آمده است آسان نیست. این عقیده آموزش داده شده است که انسان همواره به اصل معارف اسلامی توجه داشته باشد. اصل چیست؟ لا اله الا الله است. عبادتی جز خدا نیست. او هدف نهایی محبوب ترین است. تا زمانی که این واقعیت به انسان انکار نشود نمیتواند به رستگاری دست یافت. به همین جهت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا اله الا الله داخل الجنه، یعنی هر کس با اخلاص بپذیرد که معبودی جز الله نیست وارد بهشت می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن این حقیقت که دیگران را می توان فریب داد می فرمایند اگر مردم گمان کنند که تنها با تکرار کلماتی مانند طوطی می توانند به انسان اجازه ورود به بهشت بدهد، پس اگر این تنها چیزی است که لازم است همه اعمال باید انجام شود بیهوده است. اگر برای ورود به بهشت تنها کاری که باید انجام دهد این است که بگوید معبودی جز الله نیست، تمام اعمال عملی از بین می رود. چه نیازی به این همه دستورات موجود در قرآن گسترده؟ در آن صورت خدای نکرده شریعت بهوده می شود. اما این مورد نیست، بلکه واقعیت این است که معنی ذاتی باید وارد قلب انسان شود. وقتی چنین شد آن شخصا واقعا وارد بهشت می شود. وقتی انسان حقیقت معنی لا اله الا الله را فهمید، نه تنها پس از رحلت وارد بهشت می شود بلکه در همین زندگی نیز آن را تجربه می کند. در نمونه دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام در مجلسی مشابه آن را ذکر می کند که در روزنامه دیگری به تفصیل نقل شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند با الفاظ شریک نیست، به دلها شریک می شود. این بدان معنا است که کسانی که مراد از عقیده را در دل خود می گیرند و عظمت خداوند متعال در دل آنها ریشه می گیرد، سپس وارد بهشت می شوند. وقتی کسی به راستی اعتقادش را تصدیق کرد کسی جز خدا نیست او محبوب نمی ماند. اگر کسی آن را به راستی بخواند کسی را جز خدای متعال دوست نخواهد داشت. آنها جز خدا را نمی پرستند، هیچ کس دیگری را نمی پرستند. حتی در پنهان چیزی جز رضای خدا برایشان باقی نمی ماند که بخواهند. درجات ابدال و قطب و غوث همگی این است که به عقیده لا اله الا الله با تمام وجود ایمان داشته باشند و به معنای آن عمل کنند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند درست است و انسان سریعا در می‌یابد که اگر کسی جز خدای متعال معشوق و هدف دیگری نداشته باشد هیچ درد و ناراحتی باعث ناراحتی او نمی شود. می فهمد که در ده آنها نیز به خاطر خدای متعال است، پس نمی توانند او را غمگین کنند. آنها به دلیل این مشکلات نگران نیستند. آنها می دانند که خداوند متعال در یاری دوستان خود سری است و در بسیاری از مواقع دل را آرام می کند و ادامه می دهد که این رتبه است که به ابدال و قطب عطا شده است. اگر هدف رسیدن به خداست نه دنیاوی دیگر جای نگرانی نیست. صحابه این را فهمیدن این گونه نیست که فقط به قطب یا ابدال یا درجات خاصی فهمیده شود، بلکه اکثر صحابه به این مرتبه رسیدند. آنها این موضوع را فهمیدند. به همین دلیل است که خداوند متعال اصحاب را برای ما الگو قرار داده است. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند ترک بت پرستی را کافی ندانید. حضرت مسیح موعود علیه السلام حتی پس از بیان این جایگاه بزرگی برای یک انسان معمولی است توضیح دادند که صرفاً دست کشیدن از بت پرستی و ادعای عبادت خداوند متعال کافی نیست.
حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند به خاطر داشته باشید که خودداری از بت پرستی امری پیش پا افتاده است. هندوهایی که هیچ اطلاعی از حقایق ندارند اکنون بت پرستی را ترک می‌کنند. آنها از حقیقت خدا و یگانگی او غافلند ولی از بت پرستی دست بر می‌دارند. شرک به خدا فقط به انسان و بت محدود نمی شود. این امر منحصر به خودداری از پرستش اشیاء مادی مانند انسان و بت نیست، بلکه شامل سایر موجودات غیر جسمانی نیز می شود. همان گونه که خداوند متعال در قرآن کریم فرموده است که امیال و تمایلات خودخانه نیز عبادت است. امیال و تمایلات نفسانی نیز هنگامی که در کنار خداوند متعال قرار می گیرد مایه عبادت ما می شوند و در نهایت ما را از لا اله الا الله دور می کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند کسی که تسلیم هواهای نفسانی خود می شود و از هوسهای خود اطاعت کند تا آنجا که برای آنها جان می دهد بت پرست و مشرک است. لا نه تنها موجودات دیگر را نفی می کند بلکه همه چیزهای پرستش را نفی می کند. وقتی ما لا اله الا الله را اعلام می کنیم نه تنها عبادات مادی را نفی می کنیم بلکه هر چیزی را می توان در کنار خداوند متعال قرار داد نفی می کنیم. کسی که چیزی را برای خداوند متعال قرار دهد گواهی می دهد که به خدا ایمان ندارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پس باید بفهمیم که همه عبادات با اعلام لا اله الا الله نفی می شوند، خواه آن عبادات درونی باشند یا خارجی، مادی یا غیر مادی. بت‌هایی را که در دل یا جسم خود پنهان کردیم، به عنوان مثال کسی که تنها بر امکانات و توانایی‌های آنها تکیه کند برای خود بت ساخته است. چون این بت پرستی میزبان خود را مانند سیل روی مبتلا می کند و آنها را از درون نابود می کند. بت‌های مادی و آشکار به راحتی قابل شناسایی هستند و به همان اندازه به راحتی قابل انکار هستند. من مشاهده کردم که صدها هزار نفر از آنها چشم پوشی کردند و به این کار ادامه می دهند. آیا بسیاری از مسلمانان از این کشوری که زمانی پر از هندوها بود بیرون نیامدند؟ کسانی که مسلمان شده بودند روزگاری بت پرست بودند. آیا بت پرستی را ترک نکردند؟ گروه‌های زیادی از مردم هندو همانطور که قبلا ذکر شد که بت‌ها را نمی پرستند ادامه بدهند. با این حال مفهوم بت پرستی به همین جا ختم نمی شود. در واقع ممکن است که کسی بت پرستی را آشکارش ترک کرده باشد اما هزاران بت وجود دارد که مردم به آنها می چسبند. حتی کسانی که فیلسوف و منطق دان محسوب می شوند نمی توانند این بت‌ها را بیرون کنند. چون این فیلسوفان و روشنفکرانی مشتاقانه فلسفه ها و استدلال های خود را به نمایش می‌گذارند، اما بت‌ها نیز در دل‌هایشان ساکن هستند. غرور آنها از دانش تبدیل به بت آنها شده است. عقاید آنها بت آنها شده است و نمی‌توانند آنها را از بین ببرند. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند حقیقت این است که چنین هجومی بدون لطف خداوند متعال درون رفت نمی شود، زیرا این هجوم عمیق است و ضرور و زیان فراوانی به میزبان وارد می کند. کسانی که تحت تاثیر هوس‌های درونی خود از حقوق خداوند متعال و حدود او دست بردارند و در این راه از حقوق مخلوق او غافل شوند نمی توان دانا شمرد. هزاران نفر را می یابی که عالم، روشن فکر و متکلم و اولیاء الهی به شمار می آیند، اما با وجود این آنها نیز به همین هجوم مبتلا می شوند. اگر کسی حقوق بشر را ادا نکند معنای لا اله الا الله را نیز فراموش کرده است. شجاعت واقعی مستلزم ترک چنین بت‌هایی است. آن شخصیت‌های تاثیرگذار که شما آنها را با تقوا می‌دانید بت‌هایی نیز در درون خود نهفته‌اند. شجاعت واقعی مستلزم ترک این بت‌ها و ادای حق الله و بشریت است. تنها در این صورت است که می‌توان
به معنای واقعی لا اله الا الله پی برد. این شجاعت واقعی است و کسی که بتواند اینها را تشخیص دهد واقعا باهوش و عاقل است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند این بت‌ها عامل اصلی دشمن متقابل هستند که به دنبال آن به درگیری و خونریزی منجر می‌شوند. یک مرد مجرد حق برادرش را غصب می‌کند و جای خود را به هزاران هزار شر می‌دهد. چون این اتفاقاتی هر روز در هر لحظه رخ می‌دهند. به وسایل مادی آنقدر زیاد استناد می‌شود که در مقایسه خداوند متعال عضوی بی اثر می‌دانند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند کمترین کسانی هستند که معنای واقعی وحدانیت خدا را درک کرده باشند. اگر از مردم در این زمینه سوال شود فوراً به اعتراض و استناد به مسلمانان بودنشان می‌پردازند و می‌گویند که آیا ما کلمه نمی‌خوانیم. با این حال مایه تأسف است که آنها معتقدند که فقط خواندن کلمه کافی است. من با قاطعیت می‌گویم که اگر کسی حقیقت را در پشت آن کشف کند به کلمه طیبه عملاً پایبند باشد می‌تواند به پیشرفت‌های بزرگی دست یابد و شاهد قدرت‌های خارق‌العاده‌ای و حیرت انگیز خداوند متعال باشد. این موضوع را با دقت در نظر بگیرید که من نه به عنوان یک نصیحت کننده معمولی در این موقعیت هستم و نه یک داستان نویس، بلکه برای شهادت و ابلاغ پیامی که خداوند متعال به من داده است موضوع گرفتم. من نگران شنیدن یا پذیرش این پیام نیستم. در مورد آن پاسخگو خواهید بود. من باید به تعهدم عمل کنم. می‌دانم که اگرچه افراد زیادی وارد جماعت من شده‌اند و به وحدانیت خدا گواهی داده‌اند، اما با تأسف باید بگویم که واقعاً به آن اعتقاد ندارند. من نمی‌توانم یقین داشته باشم که کسی که حق برادرش را غصب کند، خیانت کند یا به بدیهای دیگر بپردازد به وحدانیت خدا ایمان دارد، زیرا این نعمتی است که با رسیدن به آن دیگرگونی فوق‌العاده‌ای می‌یابد. کسی که به وحدانیت خدا ایمان دارد باید دچار تحول شود. خداوند متعال این گونه افراد را دوست دارد و بت‌های کینه توز و کینه و حسد و محبت را نمی‌توانند در وجودشان باقی بماند. این دیگرگونی تنها زمانی رخ می‌دهد که فرد به وحدانیت خدا پیوسته است. تا زمانی که چنین بت‌هایی در درون خود باقی نماند، چگونه می‌توان آنها را در اعلام لا اله الا الله صادق دانست؟ بنابراین در این ماه رمضان هر یک از ما باید تلاش کنیم تا خود را از این بت‌ها پاک کنیم تا بتوانیم معنای واقعی لا اله الا الله را بفهمیم و به آن ایمان بیاوریم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند چون این امر مستلزم ترک وابستگی به چیزهای دیگر است، این امر ثابت شده است که گفتن این که خدا واحد است و شریکی ندارد فایده ندارد. نفری شفاهی کلمه را می‌خواند اما وقتی با موضوع مواجه می‌شوند که تضاد منافع است تسلیم خشم و عصبانیت خود می‌شوند. من مکرراً می‌گویم که همیشه باید توجه داشت که تا زمانی که این عبادات پنهان وجود دارند نمی‌توان امیدوار بود که به درجه یک مؤمن واقعی به وحدانیت برسد. همانطور که نمی‌توان از طاعون محافظت کرد، همانطور که موش‌ها به زمین حمله می‌کنند تا زمانی که این هجوم موش‌ها یعنی هجوم گناهان ادامه دارد، ایمان انسان در امان نیست. به سخنان من دقت کنید، به آنها عمل کنید. بنابراین به طور خلاصه جمله یعنی خدای متعال را به عنوان یگانه شایسته پرستش، محبوب و هدف نهایی بشناسیم. این مقام تنها زمانی حاصل می شود که انسان خود را از تمام رذیلت‌های درونی پاک کند و بت‌هایی را که در دل اوست از بین ببرد. خداوند متعال به ما توفیق دهد که در روزهای باقی مانده از ماه مبارک رمضان با تلاش و دعای خاص تمام رذیلت‌های درونی خود را برطرف کنیم.
باشد که از هر گونه شرک پنهان شریک دادن به خدا مصون بمانیم و همه بت‌ها را از درون خود دور کنیم. باشد که خداوند متعال تنها عبادت ما هدف نهایی و محبوب ما باشند، که به حقیقت لا اله الا الله پی ببریم و با اعلام لا اله الا الله الگوی زیبا و عملی را که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برای ما قرار داده‌اند در پیشگاه خود بیاییم. همه اینها بدون لطف خداوند متعال محقق نمی شود. برای جلب لطف خداوند متعال هم با عمل و هم با معنویت باید مجاهدات تلاش کنیم. در 10 روز آخر ماه مبارک رمضان مردم غالبا از لیلة القدر سخن میگویند، اما تنها زمانی میتوان لیلة القدر را به طور واقعی تجربه کرد که آماده باشد هر گفتار و کردار خود را مطابق با دستورات خداوند تغییر دهد. خداوند متعال همیشه بر این اساس عمل کنید و سپس این تغییری دائمی در زندگی آنها ایجاد کنید. به راستی این نشانه واقعی رسیدن به لیلة القدر است. این که کسی نوری را دیده، شاهد یک تجربه یک چیز خاصی بوده یا باران ظاهر شده یا عطر خاصی را تجربه کرده است، همه نشانه های موقتی است. نشانه واقعی تجربه لیلة القدر زمانی است که در دل انسان دیگرگونی رخ دهد. برخی از جماعت‌ها با توجه به آنچه عرض کردم برنامه‌های ویژه‌ای برای نماز گذاشته‌اند که اگر 3 روز خالصانه نماز بخوانیم میتوان از نعمت‌های خاص خداوند متعال بهره مند شد. اگر این 3 روز فقط به نماز وقف شود و بعداً به روال قبلی بر خود برگردیم و هدف واقعی کلمه را فراموش کنیم، باید به داد داشته باشیم که خداوند متعال به حال و احوال دلها و نیت ما آگاه است. چیزی بر او پوشیده نمی ماند و این هیچ سودی نخواهد داشت. اگر می خواهید این روزها را به نیت رضایی خداوند متعال به نماز بگذرانید، باید به عهد این روزها را به عادت همیشگی زندگی خود تبدیل کنید. در نتیجه خداوند متعال برای رفع سختی هایی که از سوی مخالفان بر ما وارد می شود انشاءالله حمایت و یاری خاص خود را نشان خواهد داد و بر اساس وعده الهی خود خداوند متعال ولی ما خواهد بود و ما تماما وقف او می شویم. به هر حال من این را هم عرض کردم که اگر هر یک از اعضای جماعت بدون هیچ استثنایی این تغییر را در خود ایجاد کند، می تواند یک تحول انقلابی ایجاد کند. پس این را هم باید به خاطر داشت که اگر چنین تحولی در درون خود القا نمی شود، کسانی که این برنامه ها را تشکیل داده اند نباید بعد از 3 روز فکر کنند که خدایی نکرده، دعایشان شنیده نشد یا تغییر انقلابی رخ نداد. در حقیقت خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام را وعده داده است که به زودی یا پس از مدتی پیروزی را به او و جماعتش عطا کند. در واقع اگر ما یک تغییر انقلابی در درون خود ایجاد کنیم، تنها خدای متعال را بپرستید و او را تنها هدف و محبوب ما قرار دهید و روح واقعی لا اله الا الله را درک کنید. اگر محبت خود را به خداوند متعال و دستیابی به او را بر عشق به دنیا مقدم بدانیم، می توانیم این تحول انقلابی را زودتر به وجود آوریم. خداوند متعال به هیچ چیز وابسته نیست و در وعده های شرایط خاصی دارد که باید وفا شود. بنابراین ما باید متحد شویم که یک تغییر دائمی را در درون خود ایجاد کنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که 10 روز آخر ماه مبارک رمضان برای در امان ماندن از آتش جهنم است. همچنین همان گونه که گفته شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر که کلمه را به راستی از دل بخواند، یعنی لا اله الا الله محمد رسول الله، چنین شخصی از آتش دوزخ محفوظ است. بنابراین همه این جنبه ها توجه ما را به این واقعیت جلب می کند که یک فرد نیاز به تلاش عملی به صورت دائمی دارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز به این مطلب اشاره کرده و من به تفصیل توضیح دادم که در کنار خواندن کلمه لا اله الا الله و سپس محمد رسول الله نیز لازم است عملاً به این نیز پایبند باشید. بنابراین باید بهره مندی
حد اکثری از این 10 روز پایانی ماه مبارک رمضان و برای نیل به لیلت القدر و برای نیل به لیلت القدر شب قدر باید اطمینان حاصل کنیم که کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله باید از اعماق قلب و ذهن ما تنین انداز شود. همینطور که حضرت مسیح علیه السلام فرمودند ما باید در هر عمل خود به این امر پایبند باشیم که خداوند متعال به ما توفیق دهد که زندگی خود را بر این اساس پیش ببریم. در این ایام برای دنیا به طور کلی دعا کنید که خداوند متعال به آن آرامش و پایداری عنایت فرماید. خداوند متعال رحمت و برکت خود را بر بشریت عنایت فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.